سلام دارم به بینندگان عزیز تلویزیون رای کارگر. با مهرضا شالگونی هستم و این بار بر سر ماجرای ارز و نوسانات ارزی در ایران که بحث بقایت روز و جدی رو با خودش به دنبال داره. ضمن سلام درود به رفیق عزیزم شالگونی، خواستم که اولین پرسشم رو با شما در میون بگذارم. قربانت برم امیر جان، سلام عرض میکنم من خدمت شما و همینطور بینندگان و شنوندگان عزیز تلویزیون راهکارگر. دفعه شالگونی سر راست و بریم سر اصل مطلب، و اون اینی که از منظر شما علت گرانی ارز مشهون از تحریم هاست یا عناصر پایه‌ای دیگری رو پیش روی خودش داره که بایستی اونها رو آدم برجسته بکنه بعد به تحریم ها برسه؟ کدام یک نسبت به هم در اون هویتن؟ آره، این نکته مهمیه امیر. همین نکته که میگی کدومش مهمه، واقعیت اینه که در هر کشوری که تحریم بشه بلا فاصله اینطوری قیمت ارز بالا نمیره یا پول کشور به اصلاح بی ارزش نمیشه. مسلمه که پای به اصلاح علل ساختاری عمیق اقتصادی داره که در مختصات به اصلاح این به هم ریختگی هایی که جمهوری اسلامی در کشور ما در واقع به روزگار به اصلاح ما را به این روز انداخته. مسلمه که مسئله تحریم ها یک به اصلاح عامل بیواسطه است، یعنی فرصتی که اگه تحریم ها این اتفاق رو به اصلاح به وجود نمی آورد به این حالت به این سرعت چیزی اتفاق نمی افتاد. ولی باعث دیدید که چرا به اصلاح جریان این با این شتاب حرکت کرد و اینا، این مسئله خیلی مهمیه. تحریم های آمریکا مثلا نمیشه گفت که اصلا چیز نداره، اثر نداره. مثلا دیدید که در روزی که ترامپ در سازمان ملل به اصلاح صحبت کرد، یکی از اون جهش های به اصلاح چیز قیمت ارز همون روزها بود دیگه. خب معلومه که این یعنی لازم نیست آدم مثلا خیلی اطلاع داشته باشه، یعنی از نظر تجربی میشه دید که خیلی اثر داشت دیگه. و یا مثلا حوادث دیگری که اتفاق افتاد دیدیم که مثلا نوسان ها مثلا به اصطلاح چشمگیرتر شدند و اینها. به نظر من این مسئله خیلی مهمیه. ولی در مقابل تحریم ها رژیم که خودش رو آماده میکنه برای بدترین شرایط، یه عاملی هم هست که بایستی در نظر بگیر. اینها اگر میتونستن، یعنی میخواستن که به نحوی ارز تزریق بکنن به بازار، شاید این اتفاق نمیافتاد. منتها اینا نگرانن که اگر تحریم ها جدی تر بشه و وضعیت به اصطلاح جمهوری اسلامی طوری باشه که در ذخایر ارزی لازم نداشته باشه، مثلا دلار در اختیار نداشته باشه، با یه سلسله مشکلاتی روبرو بشه، عملا بعد از یه مرحله از تزریق ارز به بازار اجتناب کردند. و این خودش باعث شد که در واقع یک نگرانی در بازار ارز به وجود بیاد و اینها و قیمت ها به شدت افزایش پیدا کردن. مثلا دیدید همینجا به موضوع در واقع اون پلت و لیلرهای ساختاری هم اشاره میشه که مثلا فرض بکنید بعد از جنگ مسئله تعدیل نیرو در جابجایی که تو وضعیت دولت اتفاق افتاد و با خصوصی سازی های گسترده همه قرار هایی که دولت داده بود نتونستش بپردازه، خود این هم در واقع عنصر تعیین کننده اون وضعیت ساختار جامعه. مسلمه میده که یه سلسله به اصلاح علل بیواسطه معمولا هستن که در واقع فرصت رو به وجود میاره برای یه بیماری که فرض کنید که یه بیماری هستش، مثلا راحت راه میره، ولی یک اتفاق کوچک میبینید که به اصطلاح یه دفعه میندازه. این ماجرا که علت بیواسطه اینه که در واقع چه اتفاق افتاد که یه دفعه اینطوری شد. مسلما تحریم ها از این لحاظ نقش داشت و اینها هم چون خودشون رو آماده میکنن برای یک شرایط دشواری که ممکنه طولانی تر هم بشه اگر مثلا ترامپ دور دوم هم انتخاب بشه و این داستان ها، بنابراینه که من فکر میکنم که سعی میکنن که ذخایر ارزیشون رو نگه دارن، خیلی وارد بازار نکنن. و مثلا دیدید که چون این
چند روز گذشته که مثلا از دوشنبه گذشته دیگه که مثلا یه دفعه مثلا یه چند هزار پایین اومد قیمت و فلان، مسلما معلوم بود که بانک مرکزی پول تزریق کرده، یعنی ارز تزریق کرده و این باعث شده که یه دفعه قیمت ها تا حدی پایین بیاد، هرچند که به اون چیز قبلی نرسیده و اینا. بنابراین اینه که من فکر میکنم که این دوتا به عنوان عامل بیواسطه مهم بودن. منتها همونطور که شما گفتید این عوامل ساختاری کلیدی وجود دارن که باید به اونها توجه کرد که اقتصاد ایران اصلا شکننده هستش. حتی میبینید که اقتصاددانهایی که در خود سیستم هم هستن، از نظام هم حتی حمایت میکنند و فلان، اینو به نحوی میگن دیگه. در مثلا یه عده‌ای از اونها که نامه نوشتند و اینا، میبینید که میگن و مخصوصا اون واسطه گری مالی و اینها رو که میگن که چه کسانی اینها رو به اصطلاح انجام میدن، حتی به نحوی اشاره ضمنی است. مثلا در اون نامه‌ای که نوشته بودن، در به اصطلاح نامه اول این اقتصاددان‌ها، در اونجا که حتی علنی هم نکردن دیگه نامه رو اون موقع به اصطلاح، ولی مثلا چند نفری که اومدن صحبت کردن و گفتن که منظور ما چی بود، از جمله فرشاد مؤمنی و فلان، در حرف‌هاشون خیلی چیز صریحی هست که کسانی که قدرت دارن، ثروت دارن، رسانه دارن، آدم می‌بینه کجاها رو میگن دیگه. این به نظر من خیلی دور نیست از ماجرا. بنابراین که اون عوامل خودشون به اصطلاح خیلی اساسی هستن. یعنی اقتصاد ایران اگر اینقدر شکننده نبود، محال بود که چنین وضعیتی یه دفعه اتفاق بیفته. با این یه چیزی که خیلی مهمه، نظیر شارمانی توی همون نامه اولی که اشاره کردید مرداد ما نوشته بودن دیگه، اونجا اینا اشاره میدارن که خصوصی سازی در واقع بدون نقشه خودش یه بستری شده برای فرارویی بازار اساسا از یک طرف، گسترش صنایع رانتی از طرف دیگه، بنگاه های شبه دولتی از سوی دیگه، تأسیس بنگاه ها و مؤسسات مالی. و ما امروز میبینیم که این بیشمار مؤسسات مالی که وسیله ورشکستگی مردمی شده که حداقل اندوخته هایی با خودشون داشتن، که امروز تحت عنوان مال باختگان تو جاهای کشور به خیابون میان، اینا همه اون بسترهای در واقع ناکارآمدیه که توی دولت های مختلف بعد از جنگ در واقع ما با فراز فروداشت رو هستیم، که خب همونطوری که به درستی اشاره میکنید خود تحریم چه در نوبت اول و امروز که هنوز به قول معروف آغاز نشده، قراره که پیش روی ما بیاد، ولی ما با کشاکش وضعیت بحران ارزی روبرو هستیم. خود اینها رو بایستی چگونه دید؟ آیا تو دل همون علت و دلیل ساختاری تعریف میشه، بحران های ساختاری نظام تعریف میشه، یا نه جای دیگری میبایستی اینجور؟ نه، به نظر من همون علتهای ساختاری اساسا در این هستن. ببین، اولین مسئله اینه که نقدترینش که آدم دم دستره، افزایش حجم نقدینگی در ایران به سرعت بالا رفته در تمام مثلا چند دهه گذشته. خیلی دیگه مثلا از دوره مثلا دولت خاتمی، از اون موقعی که احمدی نژاد اومد و پول نفتم به شدت بالا رفت و فلان و اینها، تا حالا ببینید چه اتفاق افتاده دیگه. مثلا همین گزارش های بانک مرکزی اعلام کرد که مثلا در تیر ماه گذشته امسال نسبت به تیر ماه گذشته 20% حجم نقدینگی بالا رفت. خب خیلی مهمه. نقدینگی فقط مسئله پول مسکوک و اینها نیست، اونایی که اسکناس و سکه و فلان و اینا نیست، بلکه در واقع اعتبارات بانکی هستند و غیر و غیر و دیگه. اینها مسائل خیلی مهمی هستند. واقعیت اینه که حجم نقدینگی، اینو مخصوصا در اقتصاد حتما خودتونم میدونید که مثلا در رابطه با مسئله چیز نظریه پولی و فلان و اینا، نظریات های مختلف پولی که هستش مطرح میکنن که حجم نقدینگی در مقایسه با به اصطلاح نیازهای اقتصاد، حجم اقتصاد یک کشور اگر نامتناسب باشه به یک سلسله حوادث بسیار ناگواری دامن میزنه. یعنی در واقع هی پول به اصطلاح اعتبار و پول و فلان و بهمان وارد میدان میکنید، ولی ما به ازاش چیزی نیست. یه چنین چیزی در اقتصاد ایران اتفاق افتاده. واقعیت اینه که در یک سال، فقط در یک سال 20% حالا بالا رفته باشه، بالای 160 هزار
میلیارد تومان به اصطلاح 160 نه 1600 1600 هزار میلیارد تومان حالا حجم نقدینگیه. فکرشو بکنید 20% در یه سال حجم نقدینگی بالا رفته باشه، خب یه حادثه دیگه. مسئله ای که بعدن هستش به نظر من در رابطه با به اصطلاح اون علل ساختاری عبارت از اینه که اینو خیلی ها از همین اقتصاددان ها و فلان هم مطرح کردن، یعنی اونقدر بدیهیه دیگه حالا همه دارن میگن. مثلا گفتن که همین ها همین اقتصاددان هایی که نامه ها رو نوشتند و اینا گفتن که در 3 دهه گذشته، توجه باید همون چه شما گفتید بعد از جنگ، این 3 دهه خیلی مهمه، میگن در 3 دهه گذشته نزدیک به 2/3 جمعیت ایران که در سنین فعالیت اقتصادی هستن از مشارکت در مشارکت فعال در اقتصاد در واقع به حاشیه رانده شدن. خیلی چیز وحشتناکیه. میگن در همین دوره فعالیت واسطه‌گری مالی 5 برابر شده است. یعنی چه؟ یعنی ایران امروز، ایران اسلامی یکی از مثلا کشورهایی که رباخاری، واسطه‌گری مالی، سفته بازی در اون بیداد میکنه. این مسئله خیلی حیاتیه. این از کجا ناشی میشه؟ از اونجا ناشی میشه که اولا توجه باید داشته باشید که اقتصاد ایران برخلاف اونجا که رهبر با بصیرت میگه فلان اقتصاد مقاومتی و فلان، از نامساعدترین اقتصاد هست برای اقتصاد مقاومتی. چرا؟ اولا درآمدهاش و اینا، هر اقتصاد نفتی کلن یک اقتصاد وابسته است به بازار جهانی، چون ممکنه یه تصوری پیش بیاد چون ما نفت داریم دیگه، نفت رو اگر نخرن مشتری نفتی نباشه یعنی که شما ندارید دیگه، یعنی از با روابط بین المللی باید داشته باشید. این مسئله مهمیه. به علاوه اقتصاد ایران در همین به اصلاح دوره جمهوری اسلامی و به طور کلی اقتصادهای نفتی هم خیلی هاشون این طوری هستن که در واقع واردات خیلی زیادی هستن که در واقع تولیدات داخلی رو هم در واقع به حاشیه میرانن. میدونید که خیلی مثالهای زیادی هست که در حوزه های مختلف اقتصادی در واقع تولیدات داخلی به اصلاح به حاشیه رانده شدن دیگه، از کشاورزی و اینها گرفته شاخه‌های مختلفی که تا بخش‌های مختلف صنایع خود داخل کشور که صنایع مونتاژ و فلان رو نمیگه، ما صنایع داخلی که به اصطلاح تولید کننده هستند و اینها. ولی در رابطه با این گسترش مؤسسات در واقع مالی تو ایران، چیزی که وسیله شده که مردم پولا رو از زیر بالشتاشون در بیارن و اونجا بذارن، مسئله در واقع تعیین نرخ بالای بهره بوده که مردم رو واداشته به اینکه پولاشون رو ببرن بذارن از بهرش سود ببرن. ولی با سقوط تمامیت در واقع اقتصاد جامعه نتونه به اصل پولشون دست پیدا کردن، بلکه سودی هم که قول قرارشون داده بودن از مردم میگن اما پول ما رو ما بدید، ما الان از در واقع بهره ای که وسیله شده که ادعا بکنید یا تبلیغش بکنید گذشتیم. اینو واسه در کجا دید؟ این هم به نظر من در بینه که این بیش از این که یه مسئله اقتصادی باشه واقعا یک مسئله سیاسیه، به ساختار نظام برمیگرده. فکرش بکنید که در کشورهای دیگر نظام بانکی و نظام اعتباری، مثلا بعضی هستن صندوق‌های مسکن و فلان و بهمان هستن در کشورهای پیشرفته سرمایه‌داری هم هست، ولی مقررات خیلی دقیقی بر اینها حاکمه، نمیتونن هر کاری رو بکنن. ولی حتی در این کشورها می‌بینید که مثلا پول تزریق می‌کنه بانک مرکزی، از جمله در خود آمریکا مثلا پول تزریق می‌کنه که بانک‌ها چیکار کنن، پول وقتی به اصطلاح حجم نقدینگی رو بالا می‌برن مثلا اینکه اعتبارات بیشتری بدن، نرخ بهره رو هم پایین آوردن. در واقع دیدید که بعد از بحران 2008 نرخ بهره در واقع نزدیک صفر شد دیگه، حتی که برای اینکه بتونن اقتصاد رو به حرکت در بیارن. بانک‌ها جالبه که این نقدینگی رو، این چیزا، اعتبارها رو دریافت کردن و روش نشستن و در واقع از اوراق مثلا قرضه دولتی خریدن که مثلا سود تضمین شده ای داره، چی بکنه اعتبار ندادن چون میترسیدن مثلا بعد از سال دید. حالا برسه به ایران که اصلا خیلی از این مؤسسات مالی، حالا بانک‌ها رو که داریم که خودشون یه میده که سیستم بانکی ایران یک سیستم وحشتناک ورشکسته و
در واقع این سیستم رو فقط با ساختار جمهوری اسلامی، اون متناقضات جمهوری اسلامی میشه توضیح داد، که در واقع هر یک از این نهادهای دولتی خودشون یه بانک دارن، سپاه یه بانک داره، بعضی هاشون چند تا بانک دارن، مثلا نیروهای انتظامی یه بانک دارن، نیروهای اطلاعاتی یه بانک دارن و فلان. اصلا چنین چیزی اقتصاد بیفته در دست چنین چیزهایی خیلی وحشتناکه. دیدید که مثلا اینها ضمناً سیستم بانک ایران ورشکسته است، یعنی خیلی از آدمهایی که وام گرفتن پولاشون رو نمیدن و این تعداد اکثر این وام هایی که گرفتن، کسان که وام های بزرگ گرفتن و نمیدن و اینها، اکثر بدهکاران بانکی میگن که بزرگترین هاشون در واقع 150 نفر به اونور نیستن. فکرشو بکنه، اینا همون هایی هستن که گفت دیگه، طرف که اومده بزلا جواز بگیره از بانک مرکزی برای مؤسسه اعتباریش، اونجا چند و چون میکردن، هفتیر کشیده که باید فلان بکنه. خب قانون و مقرراتی در کار نیست، هر یک از اینها خودشون دستشون به یه جایی بنده. در مسئله بزلا سیستم بزلا این فساد مالی وحشتناک، واسطه گری مالی که وجود داره، یه مسئله ای که هستش اون روشنه، اون عبارت از اینه که اگر در سفته بازی و اینها سود کافی باشه، دلیل نداره کسی که صاحب سرمایه است دردسر درست بکنه برای خودش، بره به یک دور بزرگ و طولانی و پرخرج و مخاطره آمیز تولیدی دقت بکنه، اونم در کشوری مثل ایران. این طبیعیه که یا زمینخواری راه میفته، زمینخواری هم یه حدی داره دیگه، میدونی که زمینهایی رو خوردن دیگه وسیع، مثلا میگن نزدیک به 80% زمینهای ساحلی دریای خزر در مازندران رو مثلا خریدن. خب فکرشون بکنه چنین چیزهای وحشتناکه، ولی اینها رو اگر مثلا پولهایی دسته ادهی باشه، و مثلا همون اشاره کردید که پسندازهای کوچیک مردم را هم جمع میکنند و با عنوان مثلا با بهرهای بالا، ایران یکی از کشورهایی است که بالاترین بهرها رو در خاورمیانه و شمال آفریقا داره. ضمن بگم که شاه خاورمیانه و شمال آفریقا یکی از بخشی از جهان سومه که نرخ بهره بسیار بالاست. یعنی این نشون دهنده ای که بخشهای مثلا مولد در اقتصاد ضعیفه. همینجا یه پرسش پیش میاد، اونجایی که تزریق پول خودش رو معنا میبخشه، مثلا میان عرض دولتی به اصطلاح میدن که برن مثلا میان یه قلم گوشی وارد بکنن، طرف میگیره در حد کلان، بعد میره وارد میکنه، وقتی که آورد هنوز ترخیص نکرده، این توازن عرض از مثلا 4200 یهو میره به 9000 تومان. طرف جنس رو توی انبارش نگه میداره که همواره این 9000 تومان بالاتر بالاتر بره تا برسه به 15000 تومان. حاصلش این میشه که ما نه فقط در این مورد معین که گفتم گوشی، بلکه در خیلی از اونجاهایی که در واقع بنگاه‌های رانتی شبه دولتی عمل میکنه، مثلا برای ورود صنایع پتروشیمی، برای ورود فولاد، برای معادن، برای مثلا خودروسازی، حتی در واقع تاسیس بیشمار بنگاه‌هایی که اصلا اسم رسمشون یه شبه هست، یعنی تابلو میشه میره بالا باید فردا میاد پایین، اونجا ها رو چگونه بایستی دید؟ این هم مضمون تحریم، تحریم تعریف میشه، یعنی بر بستر تحریم تعریف میشه، یا نه یه دزدی آشکاریه که به قول شما منشأ سیاسی داره، بحران سیاسی جامعه مسلمه. این مشکل خیلی قشنگی رو که مطرح کردید، همین مسئله ای که هستش اینه که اصلا تحریم هم نباشه، اقتصاد ایران حالا 3 دهه اصلا به این روال افتاده. درسته تحریم ها در مجموع در دوره حیات جمهوری اسلامی به نحوی وجود داشته، ولی اون تشدید تحریم ها که مثلا در دوره اوباما به نحوی پیش رفت و فلان و اینا، همیشه که نبوده به این حالت افراطی. مسئله که هستش، همون نکته که گفتید، این نکته مهمه. اولا صادرات و واردات در دست کسانی هستند که دستشون به عرش و فرش رفته، بسته است دیگه، یعنی که به ملأ اعلی متصل هستند، یعنی به آقای با بصیرت و نمیدونم سرداران و آیت الله ها و غیره و غیره. مثلا آیا هر کسی میتونه بره مثلا در صادرات و واردات کار بکنه؟ جواز نمیدن، خودتون بهتر بده. یعنی این یه چیز شناخته شده ایه در ایران. وقتی این یعنی یک آدم هایی که با قدرت سیاسی ارتباط دارن. نکته دوم عبارت از اینه که
همین نرخ ترجیحی ارز که میگید یه بلای بزرگیه. مثلا نرخ ترجیحی که در جریان باشه، حتی دیدید که بعضی وقتا آدم هایی که همین مثلا ماها که در خارج هستیم، فامیل ها و فلان میاد و فلان، من دیدم حتی از دوستان خودم، رفقای خودم، که مثلا میگن که مثلا خانوادهشون میومدن مثلا به اصلاح اون ارزی که برای مسافرین میدادن دیگه نمیدن، دلخور بودن و فلان. ولی آیا برای مسافری که به اروپا میره آخه باید ارز بدن؟ ارز ترجیح چرا؟ باید اینا چون دارایی های کشور، مردم کشور که جمعیت، اکثریت جمعیتش در واقع فقیرن، بخش بسیار بزرگی از اونها زیر خط فقر مطلق هستن، چرا باید آخه اینا رو بدن به کسی که مسافرت میکنه؟ از مسافرت میکنه یا نه؟ یا مثلا همین دیدید که اون مسئول حد جمعت خیلی با افتخار گفت که ما همیشه نمیدونم 3000 رو چقدر گرفته ایم هر حتی اگر بر مبنای قرآن و فقه و فلان عمل بکنید، مثلا اون آیه حد رو در قرآن در نظر بگیرید که حج تمتع رو میگه ما، چون که واجب میشه تازه، اون حج عمره که هیچ، اصلا پیشکش، حالا پول نداری نرو دیگه، اصلا حج تمتع که هستش در اونجا در قرآن صراحت داره که واجب است که خانه خدا رو برید فلان بکنید. یه جمله داره خیلی روشنه، مثلا من استطاع الیه سبیلا، هر کسی که بتونه استطاعت این رو داشته باشه که بره مسافرت این باشه. یعنی اگه نداری خب چرا میری؟ چرا باید از درآمد به اصلاح مردم، از جیب به اصلاح بچه هایی که کار خیابانی میکنن، کودکان معصوم، چرا باید بدزدند و برن به حجی ها؟ یا مثلا اربعین دیدید که محشری به پا میکنن؟ این پوله دیگه، پول کشوره که تزریق شده دیگه ها. یا مثلا در ببینید در سوریه، در قبل از سوریه در لبنان، مثلا این چند سال پیش که اسرائیل حمله کرد به جنوب لبنان و فلان، بعضی از به اصطلاح خانه های شیعیان لبنان صدمه دیدن. جمهوری اسلامی همه جای نوشته شد، گفته شد برای هر خانه ای که صدمه دیده بود 12,000 دلار کمک مالی کرد. آخه 12,000 دلار رو برای همین کرمانشاه که زلزله اومده میذاشتن، میدید چه اتفاقی میافتاد؟ یعنی منظورم اینه که پولهای بزرگی دست اینها هستن و اینها در واقع این رو چکار میکنن؟ آیا در کار تولیدی به کار میگیرن یا در واقع از اونجا به اصلاح سود برای خودشون جستجو میکنن؟ بعضی هاشون هم حتی در بیرون در واقع سرمایه گذاری میکنن. حالا بعضی وقتا اصلا سرمایه گذاری در بیرون با صرفه نیست، چرا که در غارت در داخل کشور برای اونهایی که دستشون به قدرت هست و وصل فلانه اون جنهای خوب و اینها، خیلی با صرفه تر تا مثلا تو به یه کشور اروپای سرمایه گذاری بری که اینقدر سود بتونه نمیتن، که اینقدر به اصلاح درآمد نداره، که اینها غارت و چپاول فرصت میپیدا میکنه. واقعیت ماجرا عبارت از اینه که این سیستم اعتباری و بانکی که درست شده و اون به اضافه اون صادرات و واردات که در دست عده خاصی هست و به اضافه ارزهای ترجیحی، حتی میخوام اینو بگم که در شاخه های تولیدی واقعا مثلا خودروسازی ایران، این همین اقتصاددان ها تاکید کردند یا بعضی چیزها هستن که اصلا واقعا شاخه های تولیدی هستن، منتها نهادهایی که به اینها به اصطلاح برای تولید لازم دارن، اینها با ارز ترجیحی داده شده، اینها بعداً وقتی صادرات میکنن با قیمتهای کلانی خودشون به جیب میزنن. آخه با پول مردم اینو داده اید بهشون مثلا، یا حتی مثلا مواد اولیه معدنی و فلان اینا که صادر میکنن، یا مثلا پتروشیمی و اینا که در خود ایران هستش، اینها توجه داشته باشید که حتی از منابع داخلی کشور هستن، چرا بایستی اینها بتونند راحت این پول رو به اصلاح به جیب بزنن؟ این مسئله خیلی خیلی مهمیه و خیلی یه توصیه مهمی که هستش باید از اینه که به هیچ وقت به کسی نبایستی ارز ترجیحی داده بشه. در واقع کنترل مرکزی به اصلاح خیلی روشنی وجود داشته باشه در دست بانک مرکزی و دولت که بتونه به اصطلاح کنترل بکنه، یعنی به چی میدیم به چی نمیدیم حسابرسی باشه. حتی این اقتصاددانان دیدید که مثلا با
خودشون داخل سیستم هستن، یعنی نه که حکومت میکنن و فلان، ولی به هر حال اولا اقتصاددان هستن، ثانیا میدونن چه خبره. اونها میگن جا به هیچ و از تحت هیچ عنوانی به اصلاح ارز به ارز به اصلاح ترجیحی یا به چیز ندید، به ریال بدید. حتی میگه که اون صادرات و درآمدهای صادرات و واردات رو بایستی به ریال دولت بده به اینها. اصلا فراتر از این، اونا اتفاقا من تا جایی که حافظم یاری میکنه توی اون نامه اولی مرداد نوشته بودن، اشاره داشتن که به در واقع تسلط و چیرگی سزلی اقتصاد نامولد ازش یاد میکردن. خیلی خیلی در واقع سفتبازی و دلالی و رباخاری که بوی بر اقتصاد ایران چیره شده و این توی دولت‌های مختلف همینطوری داره دنبال میشه و هیچ چیزی هم نیست که نسبت به عوارض بجا مونده از این در واقع توجهی داشته باشه و بتونه در صدد رفع این سزل بر بیاد. یعنی واقعا تو جامعه ما رباخاری که به قول معروف داره بیداد میکنه، حالا اسمشو گذاشتن در واقع یه سطحی از اقتصاد اسلامی یا بانک اسلامی به قول خودشون، دلالی هم که سر جای خودشه، طرف با یه تلفن داره جابجا میکنه آهن و توی کشتی که هنوز تو اقیانوسا هست، رباخاری هم که دیگه قربانش برم هر آخوندی سر گذر نشسته داره این معامله رو صورت میده. یعنی اینا رو دیدن اینا، ولی خب گوش شنوا. ولی حتی توجه داشته باشید که اینها توصیه میکنن کسانی که در داخل سیستم هستن، یعنی یک جمله اگر آدم خلاصه کنه، اونا بعضی هاشون خب طبیعیه که نتونن هم صریح تر از اون بگن، میگن آه اونهایی که صاحب قدرت و ثروت و رسانه هستن، دیگه از این صریح تر که نمیشه گفت که مخصوصا دستگاه ولایت، مخصوصا اونهایی که در واقع یک در واقع ما داخل چند دولت داریم دیگه در ایران، این مسئله خیلی کلیدیه. در این امکاناتی که در دست اینها متمرکز میشه، این صرف نداره برای اینها که بیان کار تولیدی بکنن. و در چرا؟ بذارید یه نمونه بگم که خیلی جالبه دیگه، از یه آموزنده است. جنگ ایران و عراق کی تمام شده؟ سال 57. تا یادتون باشه دولت احمدی نژاد و تحریم ها فلان که شروع شد، ایران صادرات واردات بنزین داشت. آه یه کشور نفتی بزرگ چرا باید بنزین رو وارد بکنه؟ پالایشگاه نداشت، چون صدمه دیده بود بعضی از پالایشگاه های ایران و اینها، گفتن چی نداریم. یک کشور نفتی واردات میکنه، وارد میکنه بنزین رو، خب این هزینه بره دیگه. چرا این سوال رو باید بکنیم؟ چرا مثلا دو دهه سه دهه همچنان جمهوری اسلامی بنزین وارد میکنه؟ آیا نمیشد پالایشگاه هایی درست بکنم؟ میبینید که مثلا من یه بار یه جایی دیدم که یکی از اقتصاددان ها محاسبه کرده بود که یک به اصطلاح پالایشگاه خیلی جا افتاده و مدرن و فلان و اینها 2 میلیارد دلار بیشتر هزینه نداره. خب ایران برای اینها 2 میلیارد دلار پول نیست جاقه. 2 میلیارد دلار در حساب آب سید مشتبه به اصلاح خامنه ای بود که در انگلستان بلوکه کردن. دقت کنید، اگر این طوریه چرا اینها خب بنزین رو در ایران تولید نمی کنن؟ خودشون بنزین میتونن تولید بکنن دیگه، برای اونها صرف نمی کنه. من به نظرم از اینجا بهتر میشه اون دریافت که منافع در واقع اون راندخاران و اینها ایجاب میکنه که چه وضعیتی وجود داشته باشه. یک مسئله دیگری هم که رفیق امیر من به نظرم خیلی مهمه که باید بهش توجه کرد و معمولا در بحثات حاشیه رانده میشه، اون عبارت از اینه که در ایران نابرابری های طبقاتی به سرعت افزایش پیدا کرده. یعنی حالا ایران قبلا هم نابرابری ها بود، حتی در دوره شاه هم بالا بود، ولی همین الان یکی از بالاترین به اصطلاح ضریب های جینی رو ایران داره. در سطح خاورمیانه که خودش یه منطقه نابرابر هستش و شمال آفریقا، یعنی در خوشبینانه ترین به اصطلاح ارزیابی ها ضریب جینی ایران رو مثلا 45 ارزیابی میکنن. دقت میکنید واقعا چه خیلی بیشتر از اینه در عمل. یعنی چه؟ یعنی که اون پایین ترین به اصطلاح دهک درآمدی در مقایسه با بالاترین دهک درآمدی چقدر از به اصطلاح اقتصاد کشور رو میتونه به اصطلاح
داشته باشه دیگه، یا مثلا درآمد داشته باشه. این رو در مورد ثروت هم همینطوری میشه محاسبه کرد و اینها. این به شدت به اصلاح شده، در حالی که در ایران مثلا همین الان نیازهای فراوان هست به یک سلسله سرمایه گذاری ها. مثلا ببینید این پولی در کار نیستش. مثلا فکر رو بکنید در کارخانه های صنعتی که در عراق در واقع خفه شدند و خاموش شدند، اینها کارخانه هایی بودند که در واقع وسایل صنعتی به اصطلاح جاده‌ای و فلان و اینا، مثلا هپکو و فلان دیگه، مثلا چی میکرد؟ خب چرا باید این تعطیل بشه؟ یا اقتصاد یا به اصطلاح شاخه های دیگره، چرا باید تعطیل بشه در کشوری که تولید به اصطلاح چیز وجود نداره، ضعیف از نظر؟ علتش اینه که اونهایی که در واقع امکانات کشور به طور بازار آزاد هم نیست، یه نکته کم هستش به نظر من. بعضیا میگن که در واقع این با نئولیبرالیسم، این آره یه نوع نئولیبرالیسم است، ولی نئولیبرالیسم به اصطلاح اسلامیه. واقعیت اینه که در واقع همه چیز در دست همین آدم هایی هستن که به ملأ اعلی وصل هستن، و میدونیم که به طور رسمی لاقل نیمی از اقتصاد ایران در دست سپاه و جهاد و نهاد دیگه، اینا دستگاه های دولتی هستن. اینها توجه داشته باشید، چون ما مثلا به عنوان کسی که حرکت های کارگران رو دقیق هر روز دنبال کرده بهتر از من میدونید که مثلا مسئله حقوق معوقه، مسئله اینه که فلان سرمایه دار بخش خصوصی نمیده، اونا چقدر هستن؟ مسئله اینه که حتی شهرداری هم نمیدن، حتی شرکت های بزرگ هم نمیدن. اینها چی ها هستن که نمیدن حقوق کارگران رو به دولت؟ دولت به عنوان بهترین کارفرما نمیده. دقیقا دیگه، این نکته خیلی مهمیه که به نظر من بایستی به اگر رو این متمرکز بشیم، نابرابری بالا رفته، منابع بزرگ مالی و پولی و به اصطلاح امکانات در دست یه عده‌ای که با قدرت گره خوردن در واقع متمرکز شده، و اینها منافعشون ایجاب نمی کنه که در شاخه های تولیدی به اصطلاح سرمایه گذاری کنن، شغل ایجاد بکنن، و مخصوصا درآمدهای پایینی ها رو بتونن بالا برن. مثلا میبینید که بیکاری هی بالا میره، حتی گفتن که اگر این وضعیت پیش بره، این شوک چهارم گفتن اونا دیگه، دیدید که از شوک های مثلا دوره احمد، دوره رفسنجانی به بعد و فلان، گفتن این شوک چهارم ارزیه، که میگن که نقدن اگه این به اصطلاح جلو بره، همین الان 1,000,000 شغل به اصطلاح پایدار و 1,000,000 شغل ناپایدار از بین خواهند رفت. یعنی بیکار مردم باید بشید. روز خبرگزاری مهر اطلاع داد که عنصر بیکاری توی جامعه تو سطوح عمومی 12%، در بین فارغ التحصیلان 20%. یعنی شما اگر مثلا حساب بکنید که ما در سال این هر فارغ التحصیل داشته باشیم، 20%ش توی جامعه در واقع نتونه به موقعیت بازار کار دست پیدا بکنه، خب بحران در بحران جد. من یک پرسش دیگه میشه ذهن من گرفته، شما تو بحثاتون به مسئله مالیات خیلی توجه میکنید و گروه بندی هایی که تو جامعه از مالیات فرار میکنن. پرسشی که ذهن من گرفته اینه که خود این فرار از مالیات که همواره وسیله سقوط اون درآمد دولت، ثابت دولت میشه و به گل میشینه، چقدر میتونه در ورود این نهادها و بنگاه‌ها و ارگان‌ها و بخش‌های نظامی و عمومی تو عرصه در واقع بنگاه‌داری و کسب کار با مسئله ارزی گره بخوره و توی این سایش و بحران خودشو تعریف بکنه؟ نکته بسیار بسیار مهم دیدین. ببینید، میگن که اقتصاد سرمایه‌داری و حتی انقلاب بورژوایی، انقلاب دموکراتیک با مسئله مالیات گره خورد. اصلا شورش معمولا با مالیات شروع شد. مثلا میدونید که در انقلاب آمریکا اصلا شعار این بود دیگه که ما مالیات نمیدیم اگه نماینده نداشته باشیم. آمریکایی‌ها میگفتن، اون مهاجرین هم که از انگلیس رفته بودن در مستعمره انگلیس بودن. اصلا شعار انقلاب، اولین شعار انقلاب آمریکا این بود: No taxation without representation. مالیات بدون نماینده نمیشه. مسئله انقلاب کبیر فرانسه چطور شروع شد؟ یادتون باشه شاه پول نداشت و اینها، اون اصلا به اصلاح جنرال اتو جنرال رو به اصلاح چی کرد؟ اتا جنرال رو به اصلاح
تشکیل داد که همه اصناف رو بزن و همه طبقات به معنای قرون وسطایی رو جمع کردن، نماینده هاشون فلان رو که پول جمع بکنن دیگه، مثلا مالیات و فلان. در اونجا بود که شوره شد. اون میرابو اون جمله معروفش رو گفت که به شاهتون بگید که مثلا من ما فلان نخواهیم کرد. اونا مسئله با مالیات گره خورده است. در کشور ما مالیات چیا میدن؟ حتی کارگر میده یا مستقیم یا غیر مستقیم، یا حتی تهی دستترین ها منهای مختلف مالیات میدن، دقت بکن. ولی بالایا مالیات نمیدن. در رأسش مثلا فکرشو بکنید که آستان قدس رضوی هیچ مالیات نمیده، اصلا رسما معافه، با حال که یکی از بزرگترین دارایی های کشور رو این داره. چرا اصلا؟ آیا چون میگن این امام رضا است و فلان؟ بابا امام رضا مگر برای با اون توصیفاتی که میکنم بایستی طرفدار توحیدستان و اینا باشه دیگه؟ چرا بایستی؟ یعنی عوضش ما کارهای خیریه میکنیم. نه کارهای خیریه نکنید، مگه دولت اسلامی نیستید که همین دولت اسلامی مالیات بدید و بقیه کارها دیگه؟ ولی نه، اصلا مالیات نمیدن. بعد مگر میشه از آدمهایی که مثلا سپاه ممکنه مالیات بده؟ مثلا قابل تصور هست؟ حتی اینا اگه بگن که ما مالیات میدیم، مسلمه که نمیدن. مثلا این اقتصاددان ها اومدن، البته با خوشخیالیه دیگه، که اومدن گفتن ها برای مثلا یه لیستی تهیه کنن بانک مرکزی و دولت و اینها، شرکت هایی به اصطلاح چیز بدن، ارز بدن بهشون که به اصطلاح در طول سال، در 30 سال گذشته مرتب مالیات دادن. بابا شوخی میکنید؟ حتی اگر چنین قراری رو گذاشتن، مگه میشه اجرا بشه چنین چیزی؟ یعنی نمیگم که این حرفشون بی ربطه، مالیات نمیدن، بعد مالیات هم میخورن آخه، اصلا مسئله نیست که چی نمیدن. مثلا حالا چقدر این مسئله است که اون اسکله های مخفی دیگه، مخفی که نیستن دیگه، صادرات و واردات اصلا در دست دولت نیست. من یادمه در دوره 186 اسکله زیر مجموعه سپاس ما به هیچ کسی هم سپاس نمیده. ببینید در دوره خاتمی این دولت قرار شد که تمام به اصلاح بخش دولتی رو لیست بکنه بیاره در به اصلاح بودجه به اصلاح چیز بیاره به مجلس. نمیدونم 100 و چند تا شرکت رو آوردم، بقیه رو گفتم ما اطلاعی نداریم. ما چطور یه دولت نمیدونه اطلاع داشته باشه؟ کسی حاضر نیست بهش به حساب پس بده. مسئله عبارت از اینه و بنابراین که این خودش منشأ به اصلاح بخور بخور هستش. و اونها به علاوه از این که نه تنها مالیات نمیدن، در واقع ارز ترجیحی میگیرن. برای چی؟ برای هر چیز دیگه، هر چیزی دیگه. مثلا فکر کنید که اون سعید طوسی که سفرهای خارج میکنه ارز نمیگیره، مثلا برای مسافری که به مثلا ترکیه میره یا گرجستان میره ممکنه یه ذره مثلا یه چیز یه پولی بدن و اونها هم حتی خام بشن بیچاره. مثلا آره به ما نمیدن حالا فلان بهمان، ولی بابا اگه قرار باشه به شما بدن، ببینید در اون طرف اونهایی که دستشون به عرش و فرشه چقدر خواهند داد؟ چرا با سادگی میکنید و فکر میکنید که باید عرض ترجیحی بگیرید؟ بایستی همه چیز تحت کنترل به اصطلاح یه چیز مرکزی باشه. منتها در جمهوری اسلامی اون مرکز خودش یعنی بزرگترین سم جامعه. مسئله باید از اینه. بنابراین من فکر میکنم که در واقع بیش از آن که در به اصطلاح تحریم ها مسئله باشن، که مسلمه که مسئله هستن، ولی نشون دهنده یک بیماری هستن که یه تلنگری بهش خورده و یه دفعه افتاده. دقت بکنید اینو، مثلا یه دفعه ارز با این شتاب. همین اقتصاددان ها گفتن دیگه که مثلا این شوک ارزی به اصطلاح 4 فرقش اینه که با اون شوک های قبلی بین اونها یه دوره رونق وجود داشته، ولی از بین در 8 گذشته بین شوک به اصطلاح 3 و 4 هیچ رونقی نبوده، رکود بوده. حتی مثلا روحانی هم اومد هارد پوت و فلان و اینها، ما تورم رو پایین داریم. اصلا بحث با این آوردن تورم و اینها بدون اقتصاد تولیدی بی‌معناست. خیلی از هزینه های لازم اجتماعی رو زدن که در واقع تورم رو پایین آورد. با این مگه میشه قضیه حل بشه؟ مسئله اصلی عبارت از اینه که اون به اصلاح
تپاوری که وجود داره و خیلی از مارکسیست های بزرگ که در اقتصاد ایران کار کردن در داخل و در کشور و اقتصاددان های واقعا ما توانایی داریم در خارج کشور در داخل کشور و اینا، این مسئله رو که چپاوری که وجود داره در واقع به انهای مختلف اشکال مختلف، اینها منشأ این هستن که در اقتصاد ایران کار تولیدی اصلا نمیتونه صورت بگیره، در واقع در دست اونهاست. در واقع مسئله تحریم ها شروع نشده به قول شما این ماجرا را به وجود میاره، همون تلنگری که بر یک به اصلاح بدن ضعیف وارد شده و اصلا تمام بیماری ها خودش رو نشون میده. بنابراین که من فکر میکنم بیشتر از هر چیز اون علل ساختاری هستن که به اصلاح خودشون رو نشون میدن. حالا میخوام یه پرسشی بکنم و نگاه شما رو برای بینندگان تلویزیون رای کارگر بشنوم، و اون اینه که تو اقتصاد ایران، حالا شما اشاره داشتید به مسئله نفت، تو اقتصاد ایران بیش از 90% ارز مستقیما با منابع ملی مثل نفت، یکیش گاز، یکی دیگه معادن، یکی دیگه پتروشیمی فلان، به گره در واقع تو امان خورده، گره خورده. در واقع اینا هم مستقیم یا به واسطه در واقع اون راند که توی جامعه ما تو صحبت قبلیتون هم به شکل درستی بهش اشاره داشتید، یه جوری خودشو اینجا و اونجا نشون میده. پرسش اینه اساسا صاحب این ارز توی جامعه کیه؟ آیا شخصی در واقع مربوط به بخش خصوصیه، یا صاحبان واقعی ارز مردمن، اموال جزء کالای عمومی جامعه است؟ اینو خوبه که برای شنوندگان ما، بینندگان ما باز کنید. مسلمه ارز یعنی چه؟ مثلا درآمد کشور یعنی چه؟ هستی کشور، دارایی های کشور. مثلا مواد معدنی صادر میکنن، از چی صادر؟ حتی دیدید خاک صادر میکردن دیگه. بله. مثلا یا همه این چیزهایی که صادر میکنن، کشور ایران از لحاظ منابع طبیعی کشور غنی هستش. بعد وقتی اینها رو صادر میکنن و اینا، مثلا منابع گازی ایران یکی از بالاترین هاست. فکرشو بکنید مثلا قطر در مقایسه با ایران حالا واقعا به یک چیز عظیمی تبدیل شده، بزرگترین صادر کننده گاز مایع در جهان شده، و یه ثروت عجیب و غریب. و حالا که از همون ذخیره ای، از همون به اصطلاح منبعی چیز میکنه، صادر میکنه که در واقع مشترک است بین ایران و قطر. ولی جمهوری اسلامی نمیتونه این کار رو بکنه. چرا؟ چون اون که شعار نمیدونم مرگ بر آمریکا و نمیدونم در مثلا سوریه رو گرفتیم، عمق استراتژیک درست کردیم، عراق اصلا در اختیار ماست و فلان، سرمایه گذاری نمیشه دیگه در ایران، نمیتونن سرمایه گذاری کنن. عراق حتی که کشوری که به اصطلاح اینا فکر میکنن که عمق استراتژیکشونه، از منابع مشترک ارز به اصطلاح گاز و نفت مخصوصا ور میدارن، اصلا چه هستش دیگه، ایران نمیتونه بهره برداری کنه. در خزر مثلا فکرشو بکنید، همین که میگم مثلا حالا حتی 13% خزر رو همه چیزو دادن که حالا 13%ش رو، حتی واقعا 13% نفت و به اصطلاح گاز خزر رو واقعا اینها میتونن بهره برداری کنن؟ نه. مسئله اینه که یعنی ما مشکل بزرگی داریم که کشور ما، همه چیز مال مردم هستش، ما در کشوری که مردم حکومت رو نمیتونه در اصطلاح زیر سوال ببره، به اصطلاح پایین بکشه، بازخواست بکنه، همه چیز در دست رهبره. حتی برای اینکه و استبداده، به یادمون باشه که در زمان شاه میگفتن که پولهایی که بیرون رفته فلان، و واقعی بود میرفتن، یا خود شاه هم خیلی چیزها رو داشت و فلان. ولی میدونید که مثلا من اینو خیلی به اصطلاح با اطلاع دقیق میگم، اینا منتها سندی ندارن، کسانی که مطلع بودند و اینا از قول اونها میگن، اینا میگن که طبقه، و اینو بیان نمیکنن سریع، خامنه‌ای تحت این عنوان که در واقع درآمد نفت و گاز، نفت مخصوصا که بوتای کالا بزرگ بوده، درآمد ارزی نفت، میگن که جزء انفاله. انفال یعنی همون خمس و فلان دیگه، که یک پنجمه به اصطلاح چیزهای طبیعی هم مثل غنایم و فلان و اینها، یک پنجمش باید به رهبر مسلمین برسه. اصلا یک پنجم درآمد به اصطلاح ارزی رو مستقیما به صندوق خامنه‌ای می‌ریزن.
توجه داشته باشید. اگه این طوری هستش، خب معلومه که چطوری از دارایی های مردم استفاده میشه. چرا بایستی در این دوره واقع اینطوری باشه که مثلا یک پنجم کل درآمد نفت مثلا زیر نظر شخص به اصطلاح خامنه ای بشه؟ یادتونه که گفت که مثلا از صندوق به اصطلاح چیزهای مال سپرده های به اصطلاح سرمایه گذاری فلان که میکنن نمیدونم چقدر برداشت بشه برای چیزهایی که چه دیدید دیگه، چند مثلا یه سال پیش بود دیگه یه دستور. چرا مثلا انصافا در دوره شاه شاید همینطوری میشد، شاه همه کاره بود ولی اینقدر صریح و عریان نبود. ولی در ایران اسلامی ما حتی از نظر تئوریک همه دارایی های کشور در مال رهبر هستش. حتی یه بار خمینی قبل از به قدرت رسیدن گفت حتی میتونه پیراهن تک پیراهن مسلمان ها رو هم به جای اینو بده. مثلا فکرشو بکنید، واقعیت ماجرا اینه که هست و نیست کشور حالا در دست اینهاست و اینا هر کاری میتونن بکنن دیگه. این مسئله باید از این مسلمه که دارایی های ارزی در دست بایستی نمایندگان واقعا منتخب مردم باشه. حتی این اقتصاددان ها گفتن اینو بیارید دوباره مجلس و مجلس در واقع کنترل داشته باشه بر این که ارز چطور خرج میشه. اقتصاددان های که حتی با خود رژیم گره خوردگی هایی دارن وقتی این پیشنهاد رو میکنن. ببینید دیگه چه قوقایست در دریا دیگه، که اصلا هیچ کس حساب کتاب نداره، لیستش هیچ جا در نمیاد و اینا. این مسئله خیلی کلیدیه. ما وقتمون محدوده، من در واقع این پرسش رو به عنوان پرسش پایانی میکنم و بعد به لحاظ اهمیتی مسئله میشه این گفتگو رو دنبال کرد، حتی با دیگرانی میشه میزگیر گذاشت. و اون اینه که راه حل در واقع که به نظر شما میرسه برای برون رفت از این بحران کنونی چیه؟ مثلا الان سخنگوی قوه قضاییه اومده گفته که ما همه عوامل فساد و فراگیر فساد رو گرفتیم و محاکمه اینها در اولویت ماست. اینگاه که مثلا 4 تا آدم اعدام بکنن مثل هزاران اعدامی که تا به امروز کردن، مشکل جامعه به همیشه حل میشه. میخوام ببینیم که شما چگونه میبینید در واقع راه برون رفت و از بحران موجود تو شرایطی که آوار تحریم ها هم داره بر سر جامعه میرزه، با تو جامعه با مشکلات عدیده رو برو هستیم، با بحران دارو رو برویم، با بحران در واقع بیشمار تورم و جوانی توی جامعه رو برو هستیم، از این طرف مردم توی اثر عصبیت ماشینی که داره مر و از این رو بر میبره میریزن میشکنن، نمیتونم غذای روزمره داره میره جلوشی میگیرن. معنی ما در واقع با یه دشواری های پشواری رو برسیم پیش رویم. الان این حرکت بزرگ کامیون دارن که سرازور جامعه رو گفته 300 شهر داره پوشش میده، یکی از دلایل عمدش همین عرضی که طرف راننده بیچاره که میخواد داره لاستیکش عوض بکنه که ده ها تون کالا رو بتونه با یک سطحی از امنیت از این شهر به اون شهر، از این استان به اون استان ببره، با گرانی رو بروه و نمیشونه کار بکنه. فکر کنید چه میشه کرد؟ یعنی چه بایستی بکنیم از گزند این آسیب بزرگی که تمامیت جامعه ما رو فرا گرفته راهی پیدا کنیم؟ واقعیت اینه که اگر قبول بکنیم که این بحران علل ساختاری داره و این برمیگرده به ساختار جمهوری اسلامی و اون مختصاتی که این رژیم داره، به نظر من چاره مرگ جمهوری اسلامیه، راهی وجود نداره. و مثلا منظورم این نیست که حالا نباید مبارزه کرد علیه همین مثلا خواسته های مشخص نباید داشت و فلان، مسلمه مبارزه با همین خواسته ها شروع میشه، منتها حل شدن بحران حل شدن در گروه این هست که آیا ما با یک دولت مدرن به اصطلاح پاسخگو به مردم و دموکراتیک و اینها سر و کار میتونیم در این چارچوب داشته باشیم یا نه؟ مسلمه که نمیشه. بایستی چنین دولتی رو به اصطلاح به وجود آورد، مردم باید با حرکت خودشون، با قیام خودشون، با انقلاب خودشون به وجود بیارن. منتها مبارزه، تدارک، سفارایی، سازمانیابی برای اون انقلاب با همین خواسته ها شروع میشه. همین مسئله، مثلا همین که اتوبوس رو به کامیون داران رو شما اشاره کردید، نکته خیلی جالبیه. مثلا فکر کنید شما در اروپا زندگی میکنید، واقعا لاستیک مسئله است در اروپا؟ نه.
مثلا چقدر واقعا هزینه بره فلان. گاز لاستیک مثلا برای کامیونداران خیلی ماجرای مهمی شده دیگه. لاستیک آیا این حجم به اصطلاح چیز رو هزینه رو داره در چیز؟ اینطوری نیست و آسان هم به دست میاد. چرا؟ علتش اینه که تولید میشه دیگه، تولید شاخه تولید. در ایران اولا واردات هستش، دقت میکنید، و اگر در داخلم هر کالایی، حالا لاستیک رو بذارید کنار، هر کالایی هم تولید بشه اونقدر تقلبیه که اصلا به خریدش نمیارزه. مثلا میگن اون پراید در واقع یک تله مرگ هستش اصلا، مثلا اون ماشین پراید، یعنی اون چیزی که حالا مثلا یه موقعی در ایران در دوره دکتر مصدق و فلان همه تشویق میشدن که لباس مصدقی بپوشن، پارچه وطنی و فلان و اینا. مثلا اون خیلی خوب بود آخه، مثلا کشور خودتون، تولیدات خودتون و فلان و این داستان ها بود اون موقع که نهضت ملی وجود داشت. ولی حالا آیا مثلا ماشین ایرانی آیا مردم ترجیح میدن بخرن؟ والا نه، ترجیح نمیدن، مجبورن. و ایرانی ها هزینه گرانتری میدن برای خودروسازان به اصطلاح ایرانی تا مثلا لبنانی ها یا مثلا سوری ها. بنابراینه که این مسئله بزرگیه که ما باش روبرو هستیم، ولی باید با همین مبارزه شروع بشه. مثلا همین کامیونداران میبینید که مثلا من مثلا نمیدم اعدام کردن و فلان حل نمیشه، لاستیک ندارم، دیدید نشون میداد دیگه، ببینید لاستیک چطوریه. باز اونایی هم که آوردن و فلان تقلبیه فلان بهمانه. من منظورم اینه که این در اون صورت میتونه حل بشه که به اصطلاح قضیه به چیز سیاسی برمیگه. من دیدم که این دوست و رفیق عزیزمون احمد سیف، اقتصاددان شناخته شده ایرانی، یه نکته ای رو من دیدم تاکید میکرد، همیشه میکنه در نوشته هاش، گفته هاش فلان، که میگه که راه حل اقتصاد ایران سیاسیه. این نکته خیلی مهمیه. یعنی میدونی که اقتصاد ایران این طوری نیست مثلا شما بیاید فقط جدا از مسائل اقتصاد سیاسی کشور بگید راه حل اینطوری باید باشه. اون راه حل ها رو همیشه باید گفت، همیشه باید به اصطلاح نشون داد که اختلالات از کجاست و اینا، ولی باید قبول بکنیم که حل به اصطلاح علاج ماجرا در نهایت ممکنه مسکن باشه، ممکنه تخفیف بده فلان، ولی علاج ماجرا در رهایی از جمهوری اسلامی راه دیگری وجود نداره.